باید سنت خیرو هذه نه تو میدونی کار داشت حالا با صحبت کاری بام داری بعد از که خانه بلاش سمو بردی دوباره چی کار بام داری لازم بدونم تو دورم من نمیس بینم دونم خیلی اخلاقش تونه اصلا نمی باش حرف بزنی چی کنم در ما به نام اینطور حرف بزن تو کار دونه میگی من قول نمی بینم چه میتونم نه خیلی شب خیلی هم خوبه خیلی داره حرف نزن تو رفت نوتی بود تا چند برده بازم هی زنگ میزنه البته هزار بار بوده او با چی بله و بوته صدات بس احمد بس تونه اون رفت نوتیش با هم صحبت چون حتما برای سر خریده بزرگی حرف نشد زنگو گفتم پشیمون رو میخوام برای من عروسی تکنم کنم خب خیلی زن رفتم به سام و میگو بزش دارم مثلا یورو با کرو بچا خلا من عقل من چی معذری خنای خوندی نتسیا سام میگو برای خیلی زشته که میخوام مثلا یورو با کرو رو بیاورم میخوام اومدن حداقل عروسی تونم جا چی با قرآن قسم خود کسی به نامه وقتی دوی به اون برم نچردن میتونه الان اشتباه کردن خب باز کار بازار در حالی که شرایطی که داخلش بیام دیدیم خدیجه گذشته الان کار نارم خب هر چی بیتونه گذشته هیچ وقت نیست کار نارم دیگه همیشه ایمونه کار نارم در دلی چی الان بود حرف مزی فقط حرف اومد واقعا نجران ببین حال روز بود ببین خود حال اینجوری نیست و ما بگو برای حرف حد بزنی الان نجران تو واقعا خب به نام نیو باشه حرف بزنی هر چیز بگو به نام واقعا دست ما شاکی ما خیلی چه کنی پینا ایرو خیلی چه کنی به نام خشن نه عقلی نه سیستم نجران اندیت دیگه زشت دیگه ای بسیم که مثلا دوران باید چی دم خشن گفت اصلا راهش نیست چی شار واسه خشن بین مال که واقعا دونو تو به نام دونو واقعا هم دین دوست داره تو هم تی دور سامان گاybini که بین ما تا قشنگ همه چی مثال حل کنید ارستونه کنید فقط سینه سان نده زنده تونه خلق با کار خصوصا پشیمون رو بیارم الان من سیکو خانه چی هست ما کارنا دیگه گوشه تر یا پرنیسه من ای بود اون روزایی که رفتم ملاقات جد دادن برای با صحبتی چه و مو گفت فقط برای حرف له گوش دارم پروس مونه گس مو ما حرف له مخ ما واقعا نواتم سام عامو مو نیو بریش کنی بخشین در آخر الا هر کار خیلی بکنه خیلی سراغ پشیمونی ایبینی آقای گوی گذاشتن نگذاشتن هر کار خیلی انجام مدن اون آدم فقط پیام سام و محمدان وارد بوده فقط برسون شاید اون هر کار خیلی خیلی گوش نگیره به تمام رو واسه خیلی بر واسه جو واسه کنه مدن اون آدم الان خیلی بیا خود بهتر شد مدونم چطور قبلا هم فکر کنم همین سنه رخ داد سهام دیگه یعنی آقا احمد ببین مثلا شما واقعا با چه روی دوباره مثلا به اینجا برگشتید کار ندارم خب من واقعا ببین نه آقا من خودتون رو با اینا مقایسه نکنید اینا یه آدمای پس بترن اصلا من تعجب میکنم شما واقعا یا اصلا ببین آقا احمد یا اصلا فکر نمیکنید به اینجا میاد یا اصلا نمیدونم چرا عقل رو کلتون نیست حرف نمیزنید آقا احمد شما چقدر میخواین این دو تا جوون رو بدبخت کنید واقعا هر کاریه خب مقصرش چه سری من ندل میخواین اذیت نه آقا احمد این رفتار شما اصلا واقعا خوب نیست شما از رفتی نداره خب ما خودمون آموزاده میدونیم چیکار کنیم شما فیلم برداری فقط به فیلم نمیدونید نه داخل زندگی چه دخالت من اجازه نمیدهم شما دوباره این دو نفر رو فریب بدید کاری باشه نداره فقط تنها خواسته که باباش داشتم اومدن یه حرف بهش برسونم برام خود آدم خدیجه خودونی که او نزدیک گذاشته کیان یه سمت الانم زشتی پیا ایمونه سکو مخ کامل نومم سی جارو مام نومم سی باسی نتی در این داد و بیدادی کنم حتی ای پیا هم بیایی رو دونست که فیلم که بیانی ایدو با حرفتون نفری نه اومم سی بگم سی فریب دارن تو نه وانچه بگم مختش فقط یک حرف پیغام بودی و مگه آقا آموزاده اینی برای یه حرف دورم بزن تو من گفتیم پشیمونو بیرون واسه هم همین رفتار انجام دام میگم ما گذاشتن پشیمونو خیلی دوباره باش میگم آقا طرف من بلش کنم فرض تیزنی تو شو عقل چلال نبود آقا احمد بلش آقا احمد خبر دوی داری اصلا کنه حالی چطوره
بله آقا احمد ببین ما با مادر خدیجه تماس داریم. بری به بابی چه منه فریب ده. یه تو بری به خانوادم در حالی که خانواده تو بیرون در حالی که اساس کنه کاری به این حرفای دارم باز منه فریب ده. هر بلایی تو همین قصد کاری ما هم بدی. چون خواهد با میرید رب دیان نارمه فقط بیان بود تو مسیل بکنه این خیلی یه کاری اش بکنه خیلی کارا باش بکنه میتونه ربطی نداره گما بود بره. اون هر چی خوبه تو با صحبت کنه خیلی هم مغز آخه سرمرسه. های کتونه نزنی. خدیجه خانم نکنه اصلا فریب حرفای احمد رو بخورید. نه من ببین اصلا این اشتباه تکرار نکنید. ببین بهنام واقعا الان رو شما حساسه. خب به نظر من الان آقا بهنام تمام تلاش رو میکنه که شما اینجا خوشبخت بشین، اصلا احساس ناراحتی نکنید. به نظر من این آرامشی که اینجا دارید البته سخت هست شرایط خب، اما نباید این آرامش رو با هیچ چیز دیگری عوض کنید. این به نظر من خیلی چیز خوبیه. میدونم سخته خدیجه خانم، اما واقعا میارزه به اون همه ناآرامی های اونجا، اون آزار اذیت پدرت، مادر شوهرت اینا. میدونم من که با پدرم روبرو میشدم شاید پشیمون شده باشه. خدیجه خانم به نظر من این حرفا رو اصلا با بهنام در میون نذارید. اصلا ببین اگه بخواین در مورد این حرفا با بهنام حرف بزنید من مطمئنم که اون ناراحت میشه. نه به نظرم باش حرف بزنم شاید اصلا بیاد احمد بگه من با خدیجه حرف زدم. این هم بیشتر خراب میشه. من نمیدونم ببین این نظر منه خدیجه خانم. نه من باش حرف میزنم که احمد اومد این حرفا رو زد. حالا ببینم چی میشه.
Hadi çekin. Biraz da neydi? Buradakiler biliyor. Tekrar bir daha. Sema döneyim. Neyse. دوش کن آقا یه خورده اولی واسه پای اپراتور برو نه
بشورم بشه Sofrendo. Aí fosse uma só cama. خدیجه عزیزم ببینیم خدیجه هیچی
حاجی بفرمایید چوی بقه حاجی. جای اون سنگ داخل سمزه همونه جلومونه اون سنگ میزه دست بیره
سلام درود حالا خوبه؟ کمتر پدر حالا یا ما خوبی؟ سلامتی؟ چیگه؟ اوضاع حاله قربونه باش الان میام. زیادی داره این تیمایی که خدا رو شو شریعت خدا چرا چیز خیلی بکنم شامل شینی نه؟ همین شینی؟ دکه شینی؟ بیرو؟ نه کونی هم بیرو هم گفتن این قدن روستا بی میرزا که بوسجاده همونه از رو هم خدا خوب میرزا بی همونه کلگی سید جلبی راه خدا بی او بری هم میرزا بی چرا هم روشن چرا نیست دیو گنگه چرا خامل دیو گنگه بردی برو من خوزه بره جلا آشتن بردن همونو اوه زی وسط تو رنگ سر خوبی هست همه هم داخل پیشه نمیخواد خیلی خطریفه امروز هم مهمون داشت پای ولی برنامه الان این ماهی رو دیو یه برد اومد نام تو برده خطری برد یهو یامنه. نه خود هم شاید 50 سال نیری بیا یه دفعه بردی دیو گفتن شناختم الان اون خود هم برده نداری تو دیگی بسید خاموش تحصیل رو نیدی چون دلانوی قرار جاده Kanser da mı var? بیشتر بهتر نیست؟ نه اینه خامسی درسته
علی عزیزم ولی کوین داره چه دام داخل یو دست بهم میگیرم گینه بیا سیمان داخل ایش های işte bia سیمان بیا بس ما داخل داره ببیت داخل یو سه تا شده هذا هسه ها او اینو درامش نه سخت
ولی اومد. دست اومد. باشه Så fuck om det. شدین خالش که بالا میخره نه اینو من اول تعلیم داشتم. نه. خلاص. باشه من نه نشد. داخل همون ساعتی هست. اون همون. همین. نه اون یک شخصی. منم باید خواستم در مورد این موضوع باید یادم بدم. در مورد وقتی داشتیم به ابراهی استریجی خب موقع شهر بعد امازون ایرو میپرسیم ما در مورد چه وقتی استرسان بودیم خب حفله میشه خب نه بنا انگاه چه دیدی مثلا بابا به کارش پشیمون رو بده Alize, قبل من هشدار دادم. میگم دبیر کینن دیگه از ساده بوزین نداره. نمیخواد هی گول. چطور بدش کنم؟ دهست. بوم سکون حق به جانبم داره. باید. خدیجه من بعد گفته بیام اگر بخوای دوباره بر سراغ بوتینو بگی برام بیا برای اوسیدی انا که برای عمل خوبیه. آره عمل چی نسید؟ من دبا نگی عمل خوبیه عمل که دویش میتونم استماس شدن گیر برای. خب الان عمل چی که سراغه تا اون گنز هم بره الان با تمام پررویی باید به حرف بزنه با حرف بزنه میبینی ما به چه سختی هستیم من باش حرف زدم خب الان مشکلت سنه خریزه هیچی نخواه بکنی بلتا بود همونو واسه الان موقعش نیسته خریزه سبز سیکنی دو نه من نگم آزادش کنم اصلا حرف هیچ حرفی نخواه در موندینو اینه که هم زده ما خراب شد تا چه که باش حرف بزنی میخوام همین رو واسه قشنگ همین رو زدیم راستی کنیم تا یه خورده پینه به تمام دخلی زدمات نمده 20 روز نوزه میسون داری باشته سیمون راحت میده باهر سیمون راحت همه جا سوزی بود سیمون زنده میکنیم بریم سکار اینا
دارم دوباره به خیبره و حرف گوش عمل بجوری برای دوباره سام آزاد کنیم باید دوباره هیچ یارت لید ایبرن یه اومد گفت اگر به خیبره دنباله بود که باید مده کرم بری کنیم بیارم مده هیچ کارت نارم ده ده هیچ بحث میخواد در مورد سام اینو بکنی اصلا سام فرد که من همه داخت توز نکنم انبار زندونی بیری قشنگ یک بار دیگه احمد عمری رو بهش بگو بگه ما نه حال اصلا با تو حال اصلا با نخواد بحث کنیم هیچ بحثی با تو نداریم نمی خوابیر اصلا اما بیاره سیتسه هر رو اصلا باش حرف نزد خدیجه بنا من ایبو باش حرف نزد وقتی اونا در مورد مسئله سکو خدیجه ده اصلا به نبا دیگه گول صادیت نخه خب دیگه گول صادیت نخه تا کی خیزن هیت اذیت کنی انگار اصلا تو خود دوست داری دوباره مثلا همتون اذیت کنی اگر خیلی شدی که نه خدیجه بنا فقط نبینم اصلا صحبت کنم خب باش بلش صحبت که تو اومد شده هیچ حرف در مورد بودیم ندارد الان چه ابراز پشیمونی چه پشیمونی چه میگه پشیمون سام هیچ پشیمون نیبو هیچ از رفتارش دست نیکشه الان که من زندونه یه روز برم ملاقاتش خریز است کن بعد گفت اگر این خیلی دوباره برای سراغ بوتینو خوب باش بکن انتخاب یا با مو یا با خانوادت نه خدیجه ما خیلی همه نزدیم الان بوده که دویم به کنارم با بونه اون گذشتم اگر که نیخه مثل خدیجه اگر نیخه هیچ نبوی بکنی که برم یه بری میرم اصلا هیچ رفتاری هیچ در مورد بوتون نباید حرف بزنی اصلا میخوام هیچ در مورد سامنه بشنفم بعضی ازدواج خمو اخو که سروسی کنیم هیچ کنم نیخه همین روزی که میرم